گلدون درست کنه. یه چیزی باید درست کنی دیگه. نه دو دفعه دیگه. ببین. یارو شد کاسه. یعنی کاسه. قربون دندونات دارم. دیگه بیا بالا. قابل نباشه دیگه بیا بالا. تو نشم خودش میشه تو فقط دستتو به حالت همین حالتی بهش نگاه بلندم ببین قدش بلند. نه قدش بلنده نگاه کن حالا دستت بده بنده دستت بزن تو آب دم دست بزنم خوبه حالا بیا